مثلا به عنوان نمونه شادروان مهدی دادپه که سال دوی ما بود و دوست نزدیک من بود و با هم رابطه خانوادگی داشتیم، اینها فرمانده گردان آموزشی 101 شکاری بود که سانحه ای دادش گردان ایشون، یکی از هواپیماهاشون اجک کردن و پریدن بیرون. تیمسار شعایی رئیس تیم بررسی بودن و من افسر بررسی سانحه بودم. رفتیم بررسی کردیم، ضمن بررسی ها خب پرونده های یک نواختی خلبان ها رو هم مجبوریم که بررسی بکنیم دیگه. تو پرونده های یک نواختی یه مقدار اشکالاتی پیدا کردیم که من تو گزارشم این اشکالات رو نوشتم که این اشکالات موجود بوده در نحوه آموزش و یک نواختی اینها که باید اصلاح بشه. و شادروان دادپی از این مسئله به شدت از من دلگیر شد و تا مدت ها با من حرف نمیزد، ولی خب من فکر میکردم من دارم کار خودم انجام میدم و دوستی رو نباید تو کارم دخالت بدم. و باز در درگیری با ستوان، من ستوان یک بودم، تیمسار ربیعی سرتیپ بود، فرمانده پایگاه بود و داشت پله های ترقی رو به سرعت میرفت بالا. من با درجه ستوان یکی به ایشون گفتم که، وقتی ایشون گفتش که قانون یعنی من، هرچی من میگم قانون یعنی، من گفتم این کتاب آیین نامه قانونه نه شما. و با درجه ستوان یکی جلوی سرتیپ ربیعی وایسادم و از اون به بعد به اصطلاح ایشون با من دشمن شد دیگه. در ای تمام بابا. موارد من فقط قانون و آیین‌نامه رو رعایت کردم و هیچ وقت روابط رو و دوستی رو دخالت ندادم در تصمیماتم. و کما اینکه در یک سانحه‌ای که دو فروند شنوک هوانی روز اشتباهاً رفتن در خاک شوروی که یکیشون رو زدن و یکی دیگه مجبور شد فرود اجباری بکنه، دادستانی ارتش اون موقع از من به عنوان کارشناس نظر خواست و من وقتی رفتم مسئول رو تیمسار خسروداد قلمداد کردم که فرمانده هوانی روز بود. من موقع سروان بیشتر نبودم، ولی با توجه به پرونده ها و شواهد موجود ایشون در انتخاب خلبان ها شخصا دخالت کرده بود و ضعف خلبان ها باعث شد که اشتباه هم برن داخل خاک شوروی. برای منظورم من در تمام طول خدمتم در این مورد صدیق هم باز همینطور، من وقتی که اولین بار که گزارشمو نوشتم اسم معرفی نکردم و چون پرونده باید میرفت به دادستانی انقلاب، فقط نوشتم که فرمانده پایگاه و فرمانده پشتیبانی مسئول بودن. و وقتی که دادستانی انقلاب از من خواست که مسئولین رو به نام معرفی کنم، چاره ای نداشتم که اسم بگم. و وقتی که نامه من رفت زیر دست ایشون که شده بود، حالا رو همون روز شده بود فرمانده نیرو هوایی، ایشون میتونست جزء اختیاراتش بگه من این بررسی رو قبول ندارم، یه تیم دیگه بره بررسی بکنه. کما اینکه بعد از اینکه من این گزارش دادم و خونه نشین شدم نیومدم سر کار، همین کارو کردن، یه تیم دیگه به سرپرستی سرهنگ سیاح فرستادن و ایشون رفت و بررسی کرد سانحه رو و نوشت که تریمپد پایگاه کاملا آماده بوده، مشکلی نداشته و مسئول همافر مسئول گردوندن موتور بوده. که البته وقتی من باز اینو دیدم، چون همون روز سانحه رفته بودیم تریمپد دیده بودیم که آماده نبود، خیلی تعجب کردم که باشدم دوباره رفتم پایگاه یکم، رفتم سر تریمپد رو دیدم که بله تریمپد ها بتون فرش تازه آماده، ولی یه اشکال وجود داشت که سرباز وقتی شبونه به همون شب سانحه اومده بودن بتون ریخته بودن، ولی مشکلی که وجود داشت این بود که سربازی که نگهبان اون تریم پد بود با سرنیزه روش یادگاری نوشته بود که 20 روز به پایان خدمت مونده، تاریخ هم گذاشته بود، یعنی تاریخ بتونیزی کاملا است. که من زنگ زدم به ضد اطلاعات و عقیدت سیاسی، خواستم یه عکاس بفرستن، عکس گرفتم که باز اون رو هم فرستادم دادستانی انقلاب. که مثلا منظورم به اینه که ایشون میتونست گزارش منو پاره کنه بریز دور و بگه که یک تیم هیچ اتفاقی هم نمیافتاد، ولی به خاطر فکر کنم کم تجربه ایشون و به قول تیمسار زد صدا اطرافیانش اطرافیان اطرافیانش شاید ناکارآمد،
که باید به ایشون ادوایز میدادن که این کار نکنه، نشد و این مسائل پیش اومد که خب زندگی من عوض کرد دیگه. ولی چون گذشته و ایشون هم دیگه نیست که از خودش دفاع بکنه، من فکر کنم این پرونده رو، من هیچ کینه ای از ایشون به دل ندارم و کنم این پرونده رو ببندیمش دیگه.